این آقا رو میشناسید؟ ایشون تا حالا 2 بار منو گول زده. آقای چارلز بوکوفسکی، نویسنده آمریکایی، 2 بار من تا حالا گول زده. یه بار وقتی که گفت سفر به انتهای شب سلین بهترین رمان 2000 سال گذشته است. یه بارم وقتی گفت جان فانته خدای من بود. من مصطفی فرهنگی هستم. اینجا هم کانال فرهنگیه و من اخیراً اولین جلد از 4گانه باندینی رو خوندم. تا بهار صبر کن باندینی جلد اول از یک 4گانه است که حالا جلد دومش میشه این، تازه شروع کردم به خوندنش. جلد سومش میشه این، از غبار بپرس، و جلد آخرش هم اینه، رویاهای بانکر هیل، اگر درست خونده باشم. بنده تا بهار صبر کن باندینی رو خوندم و حالا تو این ویدیو میخوام درباره این کتاب صحبت کنم که آیا خوب بود، خوب نبود، چجوری بود. احتمالاً دوست دارید که یکم درباره خلاصه داستان این کتاب بدونید. ماجرا از این قراره که قصه این کتاب قصه خانواده 5 نفر است: پدر، مادر و 3 پسر، که پسر بزرگشون آرتورو باندینی شخصیت محوری این رمانه. یه پسر تقریباً 11-12 ساله است. خانواده فقیرن. فصلی که داره داستان توش روایت میشه فصل زمستانه در کلرادوی آمریکا و خب این یک منطقه کاملا برفیه و چون اسوو باندینی یعنی پدر خانواده کارش آجرچینی و بنایی و این چیزهاست، طبیعتا در فصل سرد نمیتونه کار درست حسابی داشته باشه. پس چیکار میکنه؟ هیچی، بیکاره، بی پول، مقروضه. پولی هم که دستش میرسه میره یا قمار میکنه یا شراب میخوره و مست میکنه و چه و چه. مادر خانواده ماریا یک زن خانه‌دار به شدت مذهبی است. دائم تسبیح دستشه، دائم داره ذکر میگه و همیشه امیدش به خداست و اینکه خدا انشالله یه روزی گشایشی در زندگی اینها ایجاد میکنه. شخصیتی که ما از مرد داریم میبینیم مردی است عصبی به خاطر شرایطش در زندگی، به خاطر مغروض بودنش، به خاطر اینکه هنوز آنچنان که باید در این سرزمین به عنوان یک ایتالیایی مهاجر جا و اعتباری نتونسته برای خودش کسب بکنه. پسرها هم همه اهل مدرسه رفتن و این چیزهان. آرتورو که شخصیت محوری این داستانه و پسر بزرگ خانواده است، ویژگی های جالبی داره. در یک تناقض بزرگ به سر میبره. از پدر مادرش خوشش نمیاد ولی عاشق پدر مادرشه. نمیخواد مثل اونا باشه. از مذهبی بودن مادرش کلافه است. از بیکار و بیار بودن پدرش متنفره. از خشونت پدرش متنفره. اما نمیتونه پدرش رو در جایگاه پدر بودنش دوست نداشته باشه. عاشق پدرشه. عاشق غرور پدرشه و دلش میخواد جایگاهش و غرورش در ساختار خانواده حفظ بشه. حالا این پسرک ما تو مدرسه عاشق یه دختری هم شده که خب طبیعتاً بهش محل نمیده و خیال پردازی های زیادی درباره این عشق میکنه. برای این عشق هزینه و خطر هم میکنه. گردنبند مادرش رو که احتمالاً تنها دارایی این خانواده است میدزده و به عنوان هدیه کریسمس به دختر هدیه میکنه، اما این هدیه هم نمیتونه جایی در دل دختر برای آرتورو باز بکنه. این داستان علاوه بر این چیزهایی که گفتم یه ماجرای پررنگ دیگه هم توش دیده میشه. یه روز قراره که مادر بزرگ بچه ها یعنی مادر ماریا بیاد و به اینها سری بزنه و از اونجایی که داماد و مادرزن اصلا رابطه خوبی ندارن، پدر تصمیم میگیره که وقتی که مادرزن میاد خونه نباشه و این تبدیل میشه به یک غیبت چند روزه و نگرانی خانواده و بچه ها و اینکه این مرد کجاست.
بعد یک پچ هایی هم به گوش میرسه که او اسوو یعنی پدر خانواده با یک زنی دیده شده و انگار که این خانواده رو رها کرده و این باعث میشه که ماریا یعنی مادر خانواده هی پناه ببره به خدا، هی ذکر، هی امیدواری که نه این بر میگرده، اما قلقل نگرانی در دلش وجود داره، دلش آشوبه و فکر میکنه که شوهرم داره به من خیانت میکنه و این پریشانی و این آشوب در ساکت ترین حالت خودش در لایه های متن پیداست. در نمایش این بخش جان فانته به نظرم درخشان عمل میکنه. میگذره تا اینکه شب کریسمس میشه و مرد با پول و سراوز نسبتاً مرتبی وارد خونه میشه و انگار که یک روزنه امیدی در خانواده ایجاد شده. اما ناگهان این مادر خانواده با همه اون وابستگی های مذهبیش ناگهان طغیان میکنه و به مرد حمله میکنه و مرد رو از خونه به نوعی میندازه بیرون. و اینجا یکی از درخشانترین اتفاقات این رمان میفته. فصلی که ما میبینیم در آن 10 روزی که در حدوداً 10 روزی که پدر خانواده نیست چه اتفاقی براش افتاده. اینجا یک نقطه قوت بزرگ و یک نقطه ضعف بزرگ وجود داره. نقطه قوت اون شکل روایتگری فانته است که به ما نشون میده توی اون 10 روز پدر چه تلاش هایی کرده، چه اتفاقی براش افتاده، چه چیزهایی در سرش میگذشته. و نوع روایت اینجا یک تلفیقی از اول شخص و سوم شخصه. این عالی در اومده توی کتاب. اما یکی از نقاط ضعفی هم که توی این رمان دیده میشه اینه که یه ذره این آدمی که ما داریم در این فصل میبینیم متفاوت با مردی که در طول رمان به ما نمایش داده شده. چیزی که به ما نمایش داده شده یک مرد خشمگین، خشن، بی‌مسئولیت، دائم الخمر این شکلیه که هیچ امیدی نمیشه بهش بست. از طرفی توی این فصل ما بینیم که نه، اتفاقا این مرد چقدر دغدغه خانواده داره، چقدر به فکر آینده خانواده است، چقدر به فکر اینه که شب کریسمس یه پولی در بیاره و بچه‌ها رو خوشحال کنه. حالا شاید اینطوری بتونیم خودمون رو توجیه کنیم که چون توی این فصل به ویژه ما یه ترکیبی از اول شخص و سوم شخص داریم، انگار که میخواد به ما این نکته رو بگه ببین تو نمیتونی آدم‌ها رو آن گونه‌ای که هستند قضاوت کنی. ممکنه از بیرون یه شکلی باشن و از درون شکل دیگه‌ای داشته باشن. ویژگی‌های این دوتا میتونه با هم فرق داشته باشه. اما من انتظارم این بود که این شخصیت پردازی یکم یه دست تر بشه. پایان بندی داستان هم که حالا نمیخوام خیلی بهش اشاره کنم، شاید شما بخواید بخونیدش، به نظر من خیلی ایرانی بود، خیلی لوس و آبکی بود. اینطوریه که خب باندینی با یک بیوه‌ای انگار وارد رابطه شده و حالا در یک تلنگری این پدر خانواده به آغوش خانواده و فرزند و همسرش برمیگرده و اون بیوه رها میشه. چرا اون بیوه رها میشه؟ چه گناهی اون کرده بود؟ و چطور با یک اهرم خیلی خیلی ضعیف این تغییر و تحول در اون شخصیت ایجاد میشه که بخواد به خانواده‌ای که ترکش کرده برگرده. پایان بندی زیاد دوست نداشتم. یه جایی داستان میتونست تموم بشه که ما اون خشونت و تلخی که در داستان بسیار چشمگیره همچنان پابرجا بمونه و ما با همون ویژگی ها داستان رو به پایان ببریم. جایی که پدر نزدیک سگ پسرش رو بکشه و چقدر اون میتونست درخشان باشه. اما داستان به نظرم میذاره آبکی تموم شد.
یه نکته‌ای بگم، اگر ویدیو من رو لایک کنی و برام کامنت بنویسی، هر چی فرقی نمیکنه، کمکم میکنی که بتونم ویدیوهای بهتری بسازم و این ویدیو هم بهتر دیده بشه. اگر هم عضو کانال فرهنگی بشی طبیعتاً خوشحالم میکنی و این کارت هم خیلی هم کمک میکنه. لطفاً دکمه سابسکرایب رو بزن، زنگوله کنارش رو هم فعال کن که در جریان انتشار ویدیوهای جدید ما قرار بگیری. کمک بزرگتری هم اگر میخوای به ما بکنی، میتونی این ویدیو و بقیه ویدیوهای کانال فرهنگی رو با دوستانت به اشتراک بگذاری. حالا آیا این داستان رو من دوست داشتم یا نداشتم؟ منتظر بودم با یک شاهکار روبرو بشم. با توجه به حرفی که بوکوفسکی درباره جان فانته گفته بود، با توجه به این که میدیدم توی بازار فروش کتاب ایران به این کتاب خیلی پرداخته میشه، چند بار تجدید چاپ شده، اما به نظرم این کتاب پایین تر از انتظارم بود. وقتی که داشتم پیش خودم فکر میکردم که اساساً من چرا انقدر برای چارلز بوکوفسکی و حرفش اعتبار قائلم، یه ذره برای خودم اینجوری شدم که خب ممکنه من اشتباه کرده باشم. بوکوفسکی یه آدم دائم الخمر که از ظواهرش اینطوری پیداست که میتونه یه سری حرفا رو همینجوری هم بزنه، قلووامیز، گنده، شاید خودش هم خیلی به حرفش باور نداشته باشه، ولی نمیدونه که با این حرفاش داره با ما چی کار میکنه. به هر حال من انتظارم از این اثر خیلی بالا بود و با این که به نظرم کتاب خوبی بود، داستان خوبی بود، ولی نقطه ضعف کم نداشت و از حد انتظارم خیلی خیلی پایین تر. اما میخوام اینجا یکم درباره ترجمه کتاب صحبت کنم. آقای محمد رضا شکاری که مترجم جوانی هم هست، متولد 67، به نظرم این ترجمه که خیلی هم ازش تعریف شده بود و اگرچه که نمره قبولی میگیره، ولی به نظرم یک شتاب زدگی در این ترجمه وجود داره. یه جاهایی هست که به نظرم باید خود مترجم بهش دقت میکرد و اگر به هر دلیلی از دست مترجم در رفت، شاید لازم بود که ویراستار و گروه ویرایشی دقتی به این نکته ها بکنه. یه سری جملات هست که من واقعاً معناشون رو متوجه نمیشم. بذارید یه نمونهشو براتون بخونم. تخته های زیر پایش از خوشی درماندشان جیغ میزدند. خوشی درماندشان یعنی چی؟ یا مثلا یه جای دیگه میگه که ماریا مجبور شد دستش را برگرداند و کف دستش را وارسی کند که به خاطر شستشو در لگن پینه بسته بود. دست مگه برای کار شستشو و ظرفشویی و رختشویی پینه میبنده؟ نهایتا میتونیم بگیم دست سابیده شده بود یا مثلا پوست دستش رفته بود. پینه بستن زمانی اتفاق میفته که شما مثلا یه کار سفت و سختی مثل بیل زدن انجام بدی و یک ورمی روی این دست ایجاد بشه. خب اینا اون چیزاییست که من فکر میکنم به خاطر شتاب زدگی در ترجمه از دست مترجم در رفته. یا مثلا یه جایی میگه که صفحه 73 اولین خط صفحه اول را خواند. داره یه کتابی میخونه. حالا اون جمله که خونده اینه: من بهشتم را با نیکی کردن بر زمین سپری خواهم کرد. بهشت رو سپری میکنن یعنی چی؟ میتونست اینطوری باشه که احتمالاً من بهشتم را با نیکی کردن بر زمین خواهم ساخت. بهشت سپری میشه؟ متوجهش نمیشم. و حالا چیزهایی از این دست که به نظرم کم نبود، حالا خیلی هم زیاد نبود، میگم در نهایت ترجمه نمره قبولی میگیره، ولی به نظرم خیلی جا داشت که بهش توجه بیشتری بشه. چیزی که وسط ادیتم افتاد که جاش انداختم این بود که این کتاب حتما سانسور شده
یعنی یه فضاهایی داره که یه ذره اروتیکه و شما به راحتی متوجه میشید که این کتاب سانسور شده. حالا یا در حد کلمه بوده یا صحنه، اینو نمیدونم. ولی یه چیز دیگه ای که توی این موضوع منو اذیت کرد که یه ربطی هم به ترجمه کتاب داره، احساس میکنم که بعضی جاها مترجم یه ذره خودسانسوری کرده. مثلا به جای کلمه باسن از پشت استفاده کرده. مثلا پشت گردی داشت مثلا، که برام عجیبه. بعد الان که دارم جلد دوم یعنی جاده لس آنجلس رو میخونم، این کتاب میبینم که مثلا توی یه صفحه‌ای از کلمه پشت استفاده کرده، بعد یه صفحه جلوترش دوباره از کلمه باسن استفاده کرده. یه استاندارد دوگانه‌ای داره که این خیلی نمیفهمم. به هر حال این کتاب حتما سانسور داره. مخلصیم. از مسئله ترجمه کتاب که عبور کنیم میرسیم به اقتباس سینمایی که از این کتاب شده. من این فیلم رو ندیدم، ولی گویا خیلی نسخه درخشان ماندگاری هم نبوده. یه چرخی تو یوتیوب زدم، دیدم نسخه کامل فیلم تو یوتیوب هست. کافیه همین اسم فارسی تا بهار صبر کن باندینی رو سرچ کنید تا بتونید به نسخه سینمایی این کتاب هم دسترسی داشته باشید. حالا این کتاب رو من به چه کسانی پیشنهاد میکنم؟ اگه شما هم مثل من پیگیر و علاقه‌مند به ادبیات آمریکا هستید، طبیعتاً به شما پیشنهاد میکنم این اثر رو بخونید. به هر حال جان فانته درسته که دیر، ولی به یک اسم و رسم میرسید و به نظر میرسه که آدم مهمیه در ادبیات آمریکا. من باید مابقی کاراش هم بخونم، اون موقع شاید بتونم نتیجه گیری بهتری نسبت به کارنامه‌اش داشته باشم. نمیخوام فقط راجع به همین یک کتاب یک نظر قطعی محکم ارائه بدم. پس اگه علاقه‌مند به ادبیات آمریکا هستید بخونید. باز اگه مثل من به داستان‌های پدر و پسری و داستان‌هایی که خانواده خیلی محور مهمیه توی اون کتاب، اگه به این شکل از داستان‌ها هم علاقه‌مندید، پیشنهاد میکنم که این کتاب رو بخونید. ولی اگر خیلی دنبال داستانی هستید که پر از اتفاقهای جور و جور باشه، پر از غافلگیری باشه، اکت داستان بالا باشه، دائم یه چیزی رو کنه که هی بخواد شما مثلا در لحظه کتاب رو ببندید و بگید واو اینا، نه. این کتاب یک کتاب نسبتاً ریتم آرامی هم داره، تلخ، سیاه. اگر داستانای این شکلی دوست ندارید، بهتون پیشنهاد نمی کنم که تا بهار صبر کن باندینی رو بخونید. تا بعد.